سلام دوستان، امروز میخوام بهتون آموزش این پای گوسفنده دوتا لگ که جداش نمی کنیم، اینجوری قشنگتر میشه سینیمونو وقتی که پخت تزیین بکنیم. برای گوشت من همیشه از روست گارلیک استفاده میکنم که قشنگ چرخش کردم، زیره، روزمری و اورگانو با نمک و فلفل. این مرینید خیلی خوشمزه و خوبیه وقتی که بخوایم گوشتمون رو روست بکنیم، چون اینو توی آون میذاریم برای 2-3 ساعت که قشنگ مغز پخت بشه و روست بشه. اینو به همه جاش میزنیم، یه تیست بی‌نظیری بهش میده. این مرینید خیلی عالیه، مثلا اون بوی روزمری معرکه است. همه جا اینو مطمئن میشیم که مرینید کردیم. یه مقدارم داخل اینجا رو میزنیم. خب این کاملا به همه جاش خورد و یه مقدار دیگه در آخر نمک بهش اضافه میکنیم و حتما میدونین احتیاج به هیچ آب، هیچ چیزی نداره، چون گوش خودش 7% آب داره، خودش آب میندازه. فقط روش رو فویل میکشیم رو درجه 390 تقریبا بین 2 ساعت و نیم تا 3 ساعت میذاریم که بپزه. بعد میتونیم با وجتبلای رست شده و اینا توی سینی بذاریم و با برنج اینو سروش بکنیم. امیدوارم که درست بکنید و لذت ببرید.